درود به دوستان، لایو هستیم. خیلی خوش اومدین. خوشحالم که امروز در کنار شما هستم. همکاران عزیز، هممونم جمع هستیم. امروز قراره که راجع به معیارهای ما برای انتخاب این بیزنس صحبت بکنیم. ولی قبل از اینکه شروع کنم و بذارم دوستان صحبت بکنن، میخوام بگم که دوستانی که مایل هستن وارد این بیزنس بشن، همکار ما بشن و بیزنس خودشون ران بکنن، اسم و ایمیلشون رو میتونن برای هر کدوم از ما بفرستن. پیجای ما رو هست، میتونن پیدا بکنن یا در کامنت سایت ما رو پیدا بکنن، اسم و ایمیل رو بفرستن و ما براشون وبیناری که در مرحله اول وجود داره و تجربیات اشخاصی که همکاران ما هستن میتونن مشاهده بکنن و تصمیمشون رو بگیرن که میخوان وارد مرحله آزمایشی 30 روزه که بدون هیچ ریسکی هستش بشن. خب امروز قراره که ما راجع به معیارهای ما برای انتخاب این بیزنسمون صحبت بکنیم. همونطور که میدونیم معیار چیزیه که یک وسیله‌ای که ما میتونیم بهترین تصمیم رو برای زندگیمون بگیریم و در انتخاب ما خیلی خیلی کمک میکنه برای هر زمینه در زندگی ما. ولی امروز بحث ما راجع به معیارهای ما برای انتخاب این بیزنس هستش. با مژگان جون شروع میکنم. مژگان جون لطف کن برای ما معیارهایی که شما داشتین برای انتخاب این بیزنس لطفا. بله خواهش میکنم. بیزینس ما از هر بابت، از هر جهت دست همه افرادی که میخوان داخل این بیزینس آنلاین بشن رو باز کرده و جمله یکی از اندیکاسیونای خیلی خوبش اینه که در هر زمانی و در هر مکانی میتونید کارتون رو شروع بکنید. مثل کار دائمی نیست که باید حتما 8 ساعت در محیط کار باشید و برید به مکانی که در اونجا کار رو انجام میدید. علاوه بر این که در زمانتون تصرف میشه و اینکه واقعا با خیال راحت میتونید کاراتون رو خودتون برنامه ریزی کنید و خودتون هستید که تصمیم گیرنده هستید، چون کارفرمایی بالای سر شما نیست که طبق نظارت اون بخواید به کاراتون جامعه عمل بپوشونید. به خاطر همین بسیار عالیه و شما میتونید با تنظیم کردن برنامه خودتون، اینکه چند ساعت باشه و در کجا باشه، خونه باشه، پارک باشه، مسافرت باشه و یا هر جای دیگه، با خیال راحت میتونید کارتون رو انجام بدید و به نظرم این آوانتاژ بسیار عالی هست برای کار بیزینس آنلاین. کاملا، خیلی ممنون مژگان جون. این فلکسیبیلیتی که این سیستم برای تک تک ما داره واقعا خیلی گرانبهاست. آقا محسن بفرمایید، معیارهای شما چی بودن؟ عرض ادب دارم خدمت همگی دوستان مخلصیم. چی بهتر از این که شما وارد یه بیزینسی بشی که قبلش به شما آموزش بدن. اصلا این یه واو خیلی بزرگیه. آقا من میخوام وارد یه بیزینسی بشم، قبلش خودشون به من آموزش میدن من باید چیکار کنم. این بی‌نظیره، چون شما خودت باید بدوی دنبال مهارت‌ها. شما هر کاری که بخوای بکنید، چه کارهایی که روزمره انجام میدیم ما، مثلا تو کارهای مثلا دفتری، هر چی، شما خودت باید بری به صاحب کار بگی که آقا من فلان کارو بلدم، منو میپذیری برای این کار یا نه، تازه اون بگه آره یا نه. ولی تو این بیزینس اینطور نیست. تو این بیزینس میگیم آقا همه ولکام، همه خوش اومدن، فرقی هم نمیکنه بلدی یا بلد نیستی، چون بهت قراره آموزش بدیم. شروع بیزینس ما به این شکله که طرف میاد وبینارها رو میبینه. فقط کافیه شما از بیزینس خوشتون میاد، از نوع کارهایی که باید برای بیزینس انجام بدین خوشتون بیاد. اگه این اوکی بودین، گفتین آره دوست دارم، ما بقیش با ما یه منتور، یه مربی 24 ساعت بالا سرته. البته دوستان عزیزی مثل الان که میبینید دور هم جمع شدیم هم هستن که به مشکلات رسیدگی میکنن، یعنی امکان نداره این نفر چیزی بپرسی جواب بد نده. به غیر از این یه منتور، یه مربی خصوصی داری که آموزش بهت میده که
تو چه جوری بیزینس رو شروع کنی، چه معیاری، چه چیزی بالاتر و قشنگتر از این به نظر من قشنگترین جای کار ماست. کاملا درست آقا محسن. این آموزشی که ما داریم اجازه میده که در حالی که آموزش میبینیم حتی کسب درآمدم بکنیم و واقعا خیلی ارزشمنده. مهستی جان شما میست که میوت هستین. بله، من هم سلام میکنم به همه شما عزیزان. فکر میکنم بزرگترین معیار، بزرگترین دلیلی که من این بیزینس رو دوست داشتم انتخاب کنم این بود که من توی زندگی شخصی خودم کارمندی رو تجربه کردم. فکر میکنم برای مخصوصا با اون بک‌گراند فرهنگی که ما داشتیم، مخصوصا برای خانم ها بهترین کار کارمندی بوده و خب من هم سالهای خیلی زیادی رو توی ایران کارمند بودم، بعد اومدم اینجا تا به حال آدم خودش رو پیدا میکنه، کوالیفیکیشن هاش رو میگیره، دوباره با همون ذهنیت همیشگی کار کارمندی رو تکرار میکنه و من خب از این قاعده مستثنا نبودم تا یک زمانی تو همین چند سال اخیر به یک باوری در واقع در من یه تغییراتی ایجاد شد و من دوست داشتم که یک بار هم که شده اون کارآفرینی و سلف ایمپلوید بودن رو تجربه کنم و خب این بیزینس رو شروع کردم و یکی از معیارهای بسیار بسیار مهمه، من حالا شاید چون بک‌گراند من در رابطه با فایننس و حسابداری هست، این بود که من خیلی از مزایای مالیاتی خیلی زیادی میتونم با داشتن یه بیزینس در کنار کار کارمندی خودم بهره مند بشم. خب به هر حال همه شما میدونید ما توی کشورهای اروپایی آمریکایی 20% از حقوقمون رو، حالا توی انگلستان بر اساس انگلستان میگم، ما تا پایه نزدیک 12,000 تا فری تکس هستیم، ولی از بعد از اون 20% مالیات باید پرداخت کنیم تا مثلا به درآمد فرض کنید اگر 45,000 تا بیشتر بگیریم سالیانه میشه 40% مالیات و خب خیلی واقعا این فر نیست. یعنی از نظر من خیلی این خب درسته که به تأسیسات کل کشور کمک میکنه ولی این درصد خیلی زیاد هست و خب من فکر میکنم که کسایی که کارمند هستن در کنارش اگر که یک شغل سلف ایمپلوید داشته باشن خیلی از مزایای مالیاتی رو میتونن بهره مند بشن. به عنوان مثال من درسته که 20% از حقوقم همچنان کم میشه ولی من در پایان سال مالی میتونم تمام هزینه‌های مربوط به بیزینسم حتی اگر به سوددهی هم نرسیده باشه از مبلغ مالیات 20%م رو که خود دولت برداشته کلیم کنم و این دوباره برمیگرده به سیستم خودم. شما میدونید وقتی که یک نفر کار بیزینس رو شروع میکنه توی چند سال، شاید چند ماه یا چند سال اول میزان سوددهیش خیلی کم باشه به مرور، یعنی این اتفاق به مرور میفته، ولی این خوبیش به این هستش که شما تمام این هزینه ها رو میتونید از اون 20% کار کارمندی خودتون کلیم کنید. کامپیوتری که میخرید، موبایلی که میخرید، حتی اینترنت، شما میدونید ما از خونه کار انجام میدیم، یوزش هومی که مصرف میکنیم و تمام اینها خیلی مفید هستند که شما میتونید در کنارش از این مزایای مالیاتی استفاده کنید. شما میدونید ما سوشال مارکتینگ هستیم، ما باید جاهایی بریم، هزینه های مربوط به بنزین، ماشین، در حالی که من اگر از این ماشین استفاده میکنم و سر کار میرم من هرگز نمیتونم پول بنزینم رو از محل کار کارمندیم کلیم کنم، در حالی که من اینها رو میتونم از به عنوان سلف ایمپلوی این هزینه ها رو کلیم کنم. ماها باید ظاهر آراسته‌ای داشته باشیم. شما میدونید توی این بیزینس حتی اون لباسی که میخرید، جولری که استفاده میکنید، تمام اینها رو میتونید از مبلغ بیزینستون کلیم کنید و خب این مزایای بسیار خوبی هست. من واقعا توصیه میکنم به همه آدم ها، علل خصوص کسایی که کار کارمندی دارن و بیان از این فرصت استفاده کنن، چون واقعا بهترین موقعیت هست. شما در کنار کار کارمندیتون این رو رشد میدین و من خیلی امیدوار هستم که در زمان خیلی کوتاهی کار کارمندی رو هم کنار. ممنون. خیلی ممنون مهستی جان، کاملا همینطوره. تمام توضیحاتی که دادین دیگه واقعا نشون دهنده اینه که اگر کسی شکی داره در قانونی بودن این
بیزنس واقعا دیگه اون شک برطرف شده و همه ما میدونیم که ما برای این بیزنس مالیات پرداخت میکنیم وقتی درآمد داریم و این قشنگ نشون دهنده اینه که کار کاملا قانونی هستش. مهناز جون لطف کن شما معیاری که داشتی یا معیاری که داشتی برای انتخاب این بیزنس. درود بر شما و بینندگان عزیز. من 2 تا معیار داشتم واسه انتخاب این بیزینس. یکی این که به خاطر اینترنشنال آیدی بیزینس بود که حالا من اینو توضیح میدم. ببینید آیدی بیزینس یه شناسه‌ای هست که به کسب و کارها و شرکت‌ها برای انجام کارهای تجاری، امورات مالیاتی و در واقع کسب و کارها تعلق میگیره و توسط این شناسایی این شرکت‌ها و کسب و کارها مورد شناسایی قرار میگیرن. حالا هر کشوری که باشین یا هر شهری که باشین، وقتی که شما در واقع اقدام میکنین برای اینکه یه شرکتی رو به ثبت برسونین یا یه کسب و کاری رو براش شناسایی بگیرین، اون مختص به همونجا هست، ولی به اون کشور هست. ولی زمانی که من وارد این بیزینس شدم متوجه شدم که این آیدی بیزینس ما بین المللی هست، یعنی شما در سطح جهانی با این آیدی بیزینس میتونین کار بکنین و برای من خیلی مهم بود، به خاطر اینکه میتونستم اگر بخوام یا اگر پسرم تمایل داشته باشه از فنلاند مهاجرت بکنه، بتونه با این یعنی جفتمون بتونیم با این بیزینس آیدی فعالیتمون رو ادامه بدیم. بنابراین این آیدی بیزینس نقش مهمی در شناسایی کسب و کار ما در سطح جهانی داره و خود این نشون میده که این بیزینس چقدر قانونی هست، به خاطر اینکه شما کلیه کارهای مالیاتی، ارتباط با دولت و کارهای قانونی رو از طریق این آیدی بیزینس انجام میدیم. و مورد دومی که خیلی بر من اهمیت داشت این بود که خب من یه پسر 18 ساله دارم و خود من به عنوان اینکه سالیان سال در سمت کارمندی بودم دوست نداشتم که پسرم هم کارمند باشه. خب البته یکم خودخواهانه است من بخوام از طرف اون تصمیم بگیرم، ولی خواستم یکم فراتر فکر کنم برای آیندهش، اگر که دوست داشته باشه به سمت بیزینس بره و در واقع صاحب کسب و کار خودش بشه و خود اشتغال باشه، خب این میتونه یه زمینه مساعدی برای فعالیت اون باشه و این جای امیدواری رو داره که در آینده یه مقدار یه کوچولو من آینده پسرم رو تضمین کرده باشم و این بیزینس این امکان رو به من میده که من این آیدی بیزینسم رو به پسرم انتقال بدم و پسرم هم بتونه ادامه بده یا اگر دوست داشت در کنار من هر دومون همین کار رو پیش ببریم. این از فواید این در واقع بیزینس بود که من خود من یه کوچولو هم بگم خیلی انسان قانونمندی هستم و قانونی بودن بیزینس برای من خیلی مهمه. این شناسه بین المللی به شما ثابت میکنه که این بیزینس قانونیه در سطح جهانی و ما به خاطرش مالیات پرداخت میکنیم و با دولت در ارتباط هستیم. مرسی از فرصتی که من دادید. خیلی ممنون مهناز جان. ببخشید این سگ من دوباره صداش در اومد. خیلی ممنون. بله این جهانی بودنش و اینی که این آیدی هیچ وقت از ما گرفته نمیشه، مثل یک مغازه آفلاینی که اگر شما یا بعضی از بیزنس های آنلاین که ممکنه شما خدای نکرده ورشکستگی براتون به وجود بیاره، این بیزنس هیچ وقت از ما گرفته نمیشه، یعنی مادام العمر، فقط بستگی به زحمتی که ما در اون میکشیم داره. اینه که مزایای واقعا بیشماری داره. مرسی جان شما بفرمایید. درود میگم به عزیزانی که در خدمتشون هستم. خب همه این موارد رو اکثرا دوستان گفتن. برای انتخاب این بیزینس قطعا ما یه دونه دوتا معیار نداشتیم. مشکان جون گفتن، آقا محسن گفتن، مهناز و محسلی جون. اما یه موردی رو من میخوام بگم که خب این دوره این محدوده‌ای که توی این بیزینس تعیین شده برای دریافت یک رقم خوب به عنوان بازنشستگی، خب این خیلی برای من مهم بود، به دلیل اینکه ما یعنی من خودم به شخصه تا جایی هم که میدونم همکارای عزیزم هم همینطور، از کودکی که اینجا نیستیم،
توی خارج از کشورمون زندگی نمی‌کنیم. من خودم به شخصه قسمت مفیدی از زندگیمو 16 سال زندگیمو کار کردم توی کشور خودم. حالا اینجا وقتی میای کار رو شروع می‌کنی که حالا از هر زمانی که بیای چند سالی هم طول می‌کشه تا همه چی تنظیم بشه با سیستم اون کشور، کارتو که شروع می‌کنی مثلا چند سال می‌خوایم کار کنیم که به اون بازنشستگی مورد نظرمون برسیم که در زمان پیری و اینکه خب به هر حال این بدن که همیشه اینطور نمیمونه، بالاخره کم کم، حالا نمیگم فرسوده، یواش یواش کم ناتوان‌تر میشیم، نمیتونیم مثل همیشه اکتیو باشیم. خب این برای من خیلی جالب بود که توی این بیزینس ما میتونیم در طی 3 تا 5 سال، حالا این محدوده رو تعیین کردن، بعضی خیلی سریعتر میتونن به این برسن بسته به تلاش خودشون، بعضیا نه ممکنه یکم طولانی تر باشه، میتونن یه مبلغ ثابت قابل توجهی رو به عنوان بازنشستگی داشته باشن که خب الان اینطور که مشخصه لول هایی که تغییر میکنه، حتی اون مبلغ ثابت بازنشستگی هم ممکنه تا یه لولی تغییر کنه بالاتر هم بره. خب این یه چیزی بود که چشم پوشی کردن ازش خیلی ساده نیست، ضمن اینکه یه کاری هست قانونی، یه کاری هست فلکسیبل همونطور که مژگان جون گفتن، یه کاری هست مثل صحبت محسن عزیز که گفتن واقعا ترینینگ داره و یعنی چیزایی که دیگه دوستان گفتن. بازنشستگی هم موردیه که واقعا نمیشه ازش چشم پوشی کرد، یه جوری این پکیج رو واقعا کامل میکنه این مورد. به نظر من واقعا دوستانی که مخصوصا کسانی که مهاجرت کردن، واقعا ما میبینیم توی 1-2 سال اخیرم مهاجر ما زیاد داریم. دوستان عزیزی که مهاجرت میکنن به نظرم به عنوان پلن بی و یک درآمد جانبی واقعا میتونن روی این بیزینس حساب کنن. چیزی که خیلی ملموسه اینه که اون کاری که ما انجام میدیم، برنامه ریزی که ما میکنیم، تلاشی که ما میکنیم جوابگو میشه توی این بیزینس. به هر حال تایم خودش رو میبره، ولی هرگز دونه ای رو که میکاری فکر نمی کنم پنهان بمونه. بالاخره یه روز اون سبز میشه و بار میده و همه میتونن استفاده کنن. به نظر مورد خیلی خوبیه، بسیار خوبه برای پلن بی و درآمد جانبی. عزیزم مرسی از وقتی که من دادید. بله خواهش میکنم مرزی جون، مرسی برای توضیحاتی که دادی و واقعا هم همینطوره. تک تک این بیزنس مزایایی داره که در تمام مراحل زندگی هر سنی، ما الان اشخاصی داریم که از 18 تا 80 سال تا اونجا که من میدونم فعال هستن تو این بیزنس و به درآمدهای خیلی بالایی هم رسیدن. امروز داشتم نگاه میکردم شدیم 194,000 تا تقریبا، شاید یکم بیشتر، و هفته پیش 192 تا بود. این رشدی که این بیزنس داره به دلیل تمام این، به دلایلی که الان شما همگی گفتین، واقعا حیفه که اشخاص بررسی نکنن و از نزدیک نبینن توی این دوره آزمایشی 30 روزه که با پرداخت $149 که به عنوان یک ضمانت گذاشته میشه در سیستم و اجازه میده که هم سیستم و هم اشخاصی که در اون فعال هستن محفوظ بمونن و 30 روز اشخاص دوستان وقت دارن که بررسی بکنن و تصمیمشون رو بگیرن. اگر خواستن وارد شن که با یک کوچ که تخصصش در سرمایه گذاری هستش تماس میگیرن اگر بخوان وارد بشن، وگرنه اگر نخوان و اون قرار رو بذارن $149 دیگه برگشت داده نمیشه. اگر خواستن که وارد بشن که قرار رو میگیرن و نسبت به موقعیتشون یه پکیج سرمایه گذاری انتخاب میکنن و اگر هم نخواستن زیر 30 روز درخواست میدن و $149 بهشون بازگشت میشه. خیلی ممنون از دوستان. اگر چیزی میخواین اضافه کنید بچه‌ها؟ اگر هم نه که یه نکته‌ای که من میخواستم بگم برای اون دوستانی که هنوز فکر میکنن و دارن فکر میکنن که چیکار کنن،
من بهتون بگم اصلا نیازی به فکر کردن نیست. ببین این همه مزیت الان ما گفتیم، چه بسا بیشتر از این هم هست. نیاز نیست خودتون بشین تو خودتون فکر کنین، چون به جایی نمیرسین. ببین 30 روزم جا دارین که شما اینو انتخاب بکنین یا نکنین. یعنی بیاین تو بیزینس، همه چی همینو که ما گفتیم رو ببینین. 30 روزم تازه وقت دارین که انتخاب بکنین آره یا نه. پس دیگه به نظر من جای فکر کردن نیست. خودت راحت کن، فکرت راحت کن، عمل فقط انجام بدی. بیا تو انجام بده بیزینس رو ببین. یه روزی ما خود ما اون ور کار بودیم، دیدن شروع کردن دیدیم واقعا شدنیه. پس اکشن به قول انگلیسی. بله واقعا قدم رو بردارین و پشیمونی نداره. خیلی ممنون از همگی دوستان، هر جایی هستین در پناه خدا باشین و به زودی برمیگردیم برای جواب یک سری سوال ها. قربان شما، خدا حافظ. خدا نگهدار. مرسی عزیزم.